اگه افسرده‌ای یا دچار روزمرگی شدی، بیا امروز با من این ظرف آووکادوی پینترستی رو بساز که کلی به زندگیت معنای جدید میده. سلام بچه ها، خیلی خوش اومدیم به ویدیوی جدیدمون. میدونم که اخیراً یکم کمکار شدم، اما طبق قول هر هفتمون قراره که دوشنبه ها یه ویدیو و یه آموزش جدید توی یوتیوب داشته باشیم. پس دوشنبه ها ساعت 8 شب هر هفته منتظرم باشین. امروز قراره که با هم دیگه یه دونه ظرف آووکادو رو بسازیم که این آووکادو خیلی توی پینترست و توی اینستاگرام ترند شده این روزا و شما چند بار از من خواسته بودین که براتون اون ظرف رو بسازم و امروز قراره که از 0 تا 100 رو بسازیم، از ساخت بدنه تا نقاشی و ضد آب کردنش. اگه دوست دارین و کنجکاو هستین که این کار رو بسازین، حتما تا آخر ویدیو همراه هم باشین چون که قراره خیلی جذاب و کیوت بشه. بریم شروع کنیم. برای اینکه تجربه سفالگری بدون نیاز به کوره توی خونه داشته باشین، شما نیاز دارین به خمیر مجسمه هوا خشک. من توی این ویدیو از گل سفال دارم استفاده میکنم و همه ابزارهایی که لازم دارین رو توی ویدیو دارم بهتون نشون میدم. میتونین شما برای ساختن این ظرف از یه دونه خمیر هوا خشک 1 کیلویی یا 500 گرمی استفاده بکنین. توی مرحله اول خمیر هوا خشکتون رو باید کاملا ورز بدین حسابی با آب که بافتش یک دست و نرم بشه و بهش ضربه بزنین تا هوای اضافهش خالی بشه و بافتای ترکی ریز روی کار از بین بره و بافت خمیر شما وقتی بهش نگاه میکنین کاملا باید یک دست باشه و هیچ ترکی روش دیده نشه. برای اینکه جلوگیری بکنین از ترک ها میتونین بهش ضربه بزنین، اگه کم آب بود بهش آب اضافه بکنین. برای ساختن آووکادو شما باید از تکنیک اسلب استفاده بکنین. اگه نمیدونین تکنیک اسلب چیه، توی پلیلیستی که دوره سفالگری رو بهتون آموزش دادم و بالا لینکش رو براتون میذارم، میتونین تکنیک اسلب و بقیه تکنیک‌های سفالگری رو یاد بگیرین. برای تکنیک اسلب شما اول باید ورقه‌ای بافت خمیرتون رو با وردنه به صورت یک ورقه پهنش بکنین و تکنیک اسلب بهش این که ورقه‌ای گفته میشه کلا. و شما باید اول یک الگوی آووکادو رو بکشین و بعد اونو دور تا دورش رو برش بدین که این کف ظرف شما میشه. باید اینجا از ابزارهایی که توی سفالگری دارین و به عنوان کاتر ازش استفاده میکنین که شبیه چاقو هست، از اونها استفاده بکنین و در واقع برشتون رو سعی کنین خیلی محکم این کار رو انجام بدین که لبه کارتون پرت نشه و دقیقاً دور تا دورش رو دقیقاً مثل همون فرمی که دارین برش بدین. یه مقداری شاید سخت باشه کنترل کردنش، اما اگر دیدین که کثیف شد بعدش میتونین با استفاده از اسفنج و آب لبش رو تمیز بکنین. وقتی که دور تا دورش رو برداشتین و کاملا فرم اولیه‌اش به دست اومد، باید یک کوچولو سطحش رو خیس بکنین که وقتی که برمیگردین میرین سراغ ادامه کار این قسمت تو این فاصله خشک نشه. برای من یه ذره با آبپاش آب بزنین یا با اسفنجتون آب بزنین که گلتون رطوبتش رو حفظ بکنه، خمیر رطوبتش رو حفظ بکنه و تو این فاصله خشک نشه. حالا میریم سراغ 2 تا نوار. 2 تا نوار تقریبا 3 سانتی میتونین برش بدین که این ارتفاعش بستگی به حجم ظرفی داره که میسازین. یعنی اگر بزرگ یا کوچیک بود، نواری که میسازینم باید باریکتر یا پهن‌تر باشه و کلا سلیقه‌ای. اگه دوست دارین ارتفاع ظرفتون کمتر باشه، میتونین نوار 1 سانتی یا 2 سانتی براش برش بدین. بعد شروع میکنین برای اتصالش. برای اتصالش شما باید 2 تا سطح رو خراش بدین. اول کف کار رو خراش میدین و بعد لبه اتصال نوار رو خراش میدین. بعد یه کوچولو باید آب بزنین یا یه ذره خمیرتون رو با آب ترکیب کنین که حالت مایع غلیظ بگیره
میگیره و به عنوان چسب برای این کار استفاده بکنین. با قلمو میتونین این چسبی که ساختین رو به نقطه اتصال بزنین، کاملا آغشته بکنین و بعد نوار رو روی اون نقطه اتصال قرار میدین و محکمش میکنین. برای استحکام بهتر باید یه فتیله جداگانه مجددا داخل کار اضافه بکنین که این استحکام دیواره رو برای ما بیشتر میکنه و محکمتر میشه ظرفمون و بعدم با قلمو مجددا فیدش میکنین کاملا. همین کار رو برای لبه اون سمتیش هم انجام میدین و اینطوری دور تا دور کار رو کاملا براش یه دیواره قرار میدین و بعد شروع میکنین تمیزکاری هاش رو دقیقاً مثل مراحل قبلی انجام میدین. وقتی که به اندازه کافی تمیز شد میتونین برین سراغ مرکز کار که حالا هسته آووکادو قرار میگیره و میتونین برای هسته هم از تکنیک پینچ یه کاسه کوچیک بسازین که توی ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. حالا میریم سراغ ادامه کار و ساختن کاسه وسط کار که یک کاسه خیلی کوچیک میخوایم با تکنیک پینچ بسازیم. تکنیک پینچ که توی آموزش‌های ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم با در واقع حرکت انگشتای ما ساخته میشه. شما باید یک گوله گل رو به صورت توپی اول درش بیارین، بعد شروع کنین با انگشت اشاره و همینطور انگشت شست دست راستتون حالا یا دست چپتون شروع کنین فرم داخلش رو گود کنین و خالی کنین و اینو تبدیلش بکنین به فرم یک کاسه. مدام باید همزمان با این کار آب بهش بزنین که فرم دیواره های کاستون ترک نخوره. سعی میکنین دیواره پیالتون رو هی حجمش رو کمتر میکنین و در واقع با فرم انگشتاتون میکشونین به سمت بالا تا دیواره ها نازکتر، باریکتر و ظریفتر بشه و تو مرحله آخر هم لبه بالای کل این کاسه که ساختین رو یه برش میدین با ابزارتون که کلا تمیزتر بشه و بعد با اسفنج و آب تمیزکاری های نهاییش رو انجام میدین. این فرم اصلی پیاله کاسه شما میشه. حالا میتونین فرمش رو شبیه اشکی هم در بیارین که شکل خود هسته آووکادو میشه یا اینکه به صورت دایره‌ای بسازینش. حالا من به صورت دایره‌ای ساختمش. بعد برای اتصالش هم شروع میکنم اول کف کار رو خراش میدم و بعد یه خراشم برای در واقع زیر کاسه در نظر میگیرم و بعد هم با استفاده از چسب گل جفت سطح سطوح رو به چسب گل میزنم و بعد اتصال اولیه رو انجام میدم. اینجا باید یه دونه فتیله باریکتر برای اتصال بهتر به مرکز و زیر کاسه هم متصل بکنین که یک کوچولو شاید اتصال کردنش سخت باشه به خاطر اینکه دیواره ها خیلی ارتفاعشون اگر زیاد باشه یه مقداری فید کردن اون فتیله شاید براتون سخت باشه و خود من هم توی این قسمت کلی باهاش کلنجار رفتم و یک کوچولو برام چالش برانگیز بود، اما میتونین با قلمو هم این کار رو انجام بدین. همونجا که میبینین اینجا من در حال چالش بودم که اینو بهش متصل بکنم. بعد از پرداخت‌های نهایی کارتون دیگه آماده است برای خشک شدن. میذارین یک روز خشک بشه، 1 الی 2 روز. حالا 2 روز باشه بهتره چون این کار سنگینیه و بیشتر تایم نیاز داره برای خشک شدن. اگه لازم داشت میتونین سنباده بزنین، اما اگه تمیز بود لزومی نداره. برای ساختن این رنگا باید از زرد کادمیوم، سبز شماره 37 و سبز ویردین استفاده بکنین. قبل از اون من یه زیرسازی اولیه با یه کرم روشن انجام میدم که خیلی رقیقش میکنم و این خودش یه زیرسازی خوبی به کارم میده که رنگای بعدی بهتر رو کار بشینه. اما اگر نخواستین میتونین این کارو هم نکنین و رنگای اصلیتون رو مستقیم شما بذارین روی کار. خیلی چیز واجبی نیست. بعد به همین رنگ کرمی که روی پالتم دارم یک کوچولو از سبز شماره 37 و یک کمی از زرد کادمیوم ریز ریز بهش اضافه میکنم تا اون سبز روشن صدری رنگی بشه که برای مرکز خود اون آووکادو میخوام استفاده بکنم. میتونین یک کوچولو با اوکر با یه نقطه با قرمز سبزتون رو پخته تر هم بکنین. اما اگر دوست دارین همیشگی فسفوری رنگ باشه لزومی نداره، میتونین از همین رنگ استفاده بکنین. فقط باید بهش آب بزنین مثل من که رقیق بشه و بعد میتونین به حالت رقیق شده استفاده بکنین که بافت قلم رد قلمتون بمونه، یا اینکه نه به حالت خیلی غلیظ استفاده بکنین و یک دست کاملا رنگش بکنین بدون اینکه رد قلم تو کارتون بمونه. برای قسمت داخلش و مرکزش با این سبز کار میکنم. برای قسمت دیواره های بیرونیش
یه سبز تیره تر استفاده میکنم. میتونین از سبز شماره 37 تون به صورت کاملا خام استفاده بکنین یا سبز 37 رو با یه کوچولو سبز شماره 43 که سبز ویردین میشه ترکیب بکنین. حالا اگرم اسمای سبزا براتون سخته و مبتدی هستین، هر سبز تیره‌ای که کلا رنگش رو دارین میتونین استفاده بکنین. خیلی حالا فرقی نمیکنه. دیواره رو کاملا با این سبز میتونین بپوشونین و بعد هم با یه سبز تیره تر براش یه سری بافتایی رو قرار بدین که پوست شبیه پوست آووکادو بشه. برای قسمت مرکزش هم برای اون کاسه کوچیک‌تر یه قهوه‌ای روشن باید بسازین با ترکیب زرد و قرمز و همینطور سبز. یه قهوه‌ای نارنجی روشن میتونین بسازین. بعدم من براش مرکزش رو یه چشم و ابرو هم در نظر گرفتم که توی ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. اینجا برای اینکه کارتون قشنگتر و زیباتر بشه، دیواره دو آخری رو هم بهتر سبز تیره بزنین. اینجوری کنتراست کارتون بهتر میشه و در مرحله آخر هم باید به کارتون وارنیش بزنین. وارنیش یا اسپری کیلر کار شما رو ضد آب میکنه کلا و میتونین با دستمال نمدار دیگه تمیزش بکنین یا حتی اگر که با خمیر مجسمه کار میکنین میتونین بشورین و بعد سری خشکش بکنین و کلا این کار رو برای جاجواهری، برای مواد خوراکی خشک مثل شکلات و این چیزا بهتر استفاده بکنین، چون خلاصه وارنیشی که استفاده میشه ممکنه شیمیایی باشه، پس بهتره برای شکلات استفاده بکنین. این هم میشه خروجی کار. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین و براتون مفید و کاربردی باشه. اگه ساختین خوشحال میشم برام عکسشو بفرستین. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خدافظ. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. خوشحال میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایب کردنتون بهم انگیزه و انرژی بدین.